This course comprises a book entitled Persian Language Teaching. In Persian, آموزش زبان فارسی. تمرین 22. بشنوید و بنویسید. هوای گرم. هوای گرم. پریروز هوا گرم بود. پریروز هوا گرم بود. اسب سفید. اسب سفید. این اسب‌ها سفید هستند. این اسب‌ها سفید هستند. سیب‌های سبز ترش هستند. سیب‌های سبز ترش هستند. انگور زرد شیرین است. انگور زرد شیرین است. آن پدر پیر 3 پسر جوان دارد. آن پدر پیر 3 پسر جوان دارد. این مادر جوان 2 بچه کوچک تمیز دارد. این مادر جوان 2 بچه کوچک تمیز دارد. آن زنهای پیر آهسته رفتند. آن زنهای پیر آهسته رفتند. اینجا همیشه هوا سرد است. اینجا همیشه هوا سرد است. آن چیزهای خوب کجا هستند؟ آن چیزهای خوب کجا هستند؟ اون مرد گشنه کی اومد؟ اون مرد گشنه کی اومد؟